این ویدیو اولین ویدیو از دوره مدیریت سرمایه ما هسته که در ادامه براتون توضیح میتونم که اصلا مدیریت سرمایه چی هسته و اینکه ما در این دوره چی چیزایی را با همدیگه یاد میگیریم و همونطور براتون توضیح میتونم که اگر ما مدیریت سرمایه را یاد نگیریم و از او استفاده نکنیم چی بلایی میتونه که سر حساب ما و سر پول ما بیاید. پس برو که بریم. Trader Plus. به کانال تریدر پلاس خیلی خوش آمدین. من روح الله معصومی هستم و این ویدیو اولین ویدیو از دوره مدیریت سرمایه ما هسته که کلا ما این دوره را جوری طراحی کردم که ما در دو بخش حرفه‌ای شویم. یکی که در مدیریت سرمایه هسته که اولین چیزی که ما یاد میگیریم مدیریت سرمایه و مدیریت سرمایه چی هسته و اینکه چی کاربردهایی داره. یعنی ما همین مهارت مدیریت یک حساب آمدیم در دو بخش تقسیم کردیم که مدیریت سرمایه را ما میگیم که قبل از ورود به پوزیشن ما باید که یک سری کارهایی را انجام بدیم که ما در اون میگیم مدیریت سرمایه. مثال ما یک سرمایه $1000 اگر داشته باشیم او را چطوری بیم مدیریت بکنیم، یعنی ریسک در هر معامله را ما چطوری بیم انتخاب بکنیم یا که برای خود در بیاریم و اینکه چطوری پله پله حساب خود را سعی کنیم که رشد بدیم. یعنی ما باید که یک سری مهارت هایی را یاد بگیریم که بتونیم با استفاده از اون مهارت ها سرمایه خود افزایش بدیم. چون هدف ما در کار ترید، در کار سرمایه گذاری این هسته که سرمایه خود یواش یواش رشد بدیم، نه اینکه بریم روی سرمایه خود قمار بکنیم و گمبل بکنیم که انشالله این موضوعات کامل در دوره گنجانده شده و در نظر گرفته شده. خب ما اولین چیزی را که یاد میگیریم مدیریت سرمایه هسته که ما قبل از ورود به معامله چی کارهایی را باید انجام بدیم. اصلا ما یک استراتژی را باید در نظر بگیریم بسته در همون استراتژی که ما در دوره پرایس اکشن یاد میگیریم باید که بیایم مدیریت سرمایه را انجام بدیم. پیش از ورود به معامله ما یک سری کارهایی را گفتیم که انجام میدیم و بعد از اون ما هر پوزیشنی را که باز میکنیم باید که وقتی پوزیشن ما باز است در اینجا بایم یک سری قوانین را پیاده بکنیم، یک سری تصمیماتی را بگیریم که ما در تصمیمات میگیم که مدیریت پوزیشن. مدیریت پوزیشن ما میگیم که بعد از ورود به معامله، یعنی ما یک معامله ای را وقتی باز کردیم میم یک سری تصمیماتی میگیریم و کارهایی را که در اون زمان انجام میدیم ما در میگیم مدیریت پوزیشن که مدیریت پوزیشن هم یک سری قوانین و یک سری تکنیک هایی داره که در ادامه دوره ما کامل یاد میگیریم. مثال اگر بخوایم یک نمونه خیلی ساده اش براتون مثال بزنم، ما یک معامله را وقتی باز میکنیم ما در کجا، یعنی تارگت های خود چطوری و در چند لول مشخص بکنیم اینا را کامل میم در ادامه دوره مفصل باز میکنیم و راجبش صحبت میکنیم که حجم معامله خود چطوری تنظیم بکنیم و مثلا استاپ خود در کجا بگذاریم، تی پی خود در کجا بگذاریم، چی انتظاری از معاملات خود داشته باشیم. همه از اینا در این دوره گنجانیده شده. خب برای که همین مدیریت سرمایه و اهمیتش برای شما کامل ملموس شود و براتون جا بیفته ما روی چارت یک مثالی را با هم دیگه کار میکنیم که به طور خیلی حرفه‌ای یاد بگیریم که اگر ما مدیریت سرمایه را در روی حساب خود انجام ندیم میتونه که چی اتفاقای بدی یا اینکه اگر انجام بدیم چی اتفاقای خوبی میتونه که برای ما بیفته. بریم روی چارت براتون توضیح بدم. خب به مثالی که پیش روی ما هست خوب دقت بکنین. ما اینجا یک بازار سعودی داریم بسته به پرایس اکشن که سبک ما و همین استراتژی معاملاتی ما پرایس اکشن هسته. خب ما اینجا مییم از پرایس اکشن کمک میگیریم که همین مثال برای ما خیلی واضح شود. خب ما اینجا در نظر میگیریم که ما یک بازار سعودی داریم و سقف و کف های بالاتر از هم داریم. پس ما میخوایم که یک موقعیت برای خرید روی همین چارت پیدا بکنیم. خب ما میگیم که بازار از اینجا به سمت بالا رفته، یعنی یک موج است و اینی میتونه که یک موج اصلاحی باشه. پس ما منتظر هستیم که همین اصلاح به پایان برسه و ما خرید بکنیم و با بازار همراه شویم و به سمت بالا همین را ترید بکنیم. ما چیزی که از دوره پرایس اکشن مقدماتی یاد گرفتیم همین سناریو چیندن با هم دیگه یاد گرفتیم و از همون چیزایی که یاد گرفتیم ما در اینجا استفاده میکنیم. ما از ساده ترینش ابزار به نام فیبوناچی است، از این استفاده میکنیم که اینا را کامل در دوره براتون آموزش دادم. خب ما میم از کف همین موج تا سقف موج میم یک فیبوناچی میندازیم و میگیم که ما انتظار داریم که این موج یک موج اصلاحی باشه و اصلاح احتمالاً روی ناحیه 60% 50% به پایان برسه
و ما اگر تاییدیه دیدیم در اینجا میخوایم که وارد شویم و به سمت بالای را ترید بکنیم. این سناریوی اولی ما هسته. خب ما مییم چیکار میکنیم؟ مییم مثلا روی لول 60% فیبوناچی میگیم که اینجا یک بیس خیلی خوبم داریم. خب همین بیس ما تبدیل میکنیم به یک زون. خب دیش کار نداریم که ما ایرا چی رقم بهینه اینا میکنیم. ایناش دیگه مباحثی هسته که در پرایس اکشن مربوط میشه. خب فیبو خود پاک میکنیم و سناریوی اول ما چی هسته؟ سناریوی اول ما یه هسته که بازار از اینجا به در این زون ما واکنش بده و از اینجا به سمت بالا بارد تارگت ما میشه. اینی سقف همین رنجی که اینجا ایجاد شده. خب این سناریوی اولی ما هسته. ولی احتمالی که بازار به از این لول رد شوه هم وجود داره. خب اگر رد شوه یعنی این لول اگر شکسته شوه، سناریوی دوم ما چی هسته؟ سناریوی دوم ما بازار به خود در اینی زون در کف همین رنج برسانه و از اینجا به سمت بالا حرکت بکنه. پس ما اینجا دو تا سناریو داریم. خب در صورت شکسته شدن این زون بازار میتونه که تا لول پایینی پایین بیاید. خب وقتی که بازار حرکت میکنه به سمت زون ما میاییم مثلا اینجا با تاییدیه یا بدون تاییدیه دوش کار نداریم. بازار وقتی که در رنج ما وارد میشه، مثلا ما اینی کندل به عنوان نقطه ورود یا کندل تریگر در نظر میگیریم و در صورتی که این کندل بسته شوه ما میایم در روی بادی کندل وارد میشیم و اینجا میتونیم دو تا تصمیم بگیریم. یعنی ما دو شخص در نظر میگیریم. شخص اول میاد چیکار میکنه؟ میگه که من اینجا وارد میشم 50% یعنی این شخص مدیریت سرمایه رو داره رعایت نمیکنه که میخوایم همین مثال براتون بزنم که براتون واضح شود که اگر من مدیریت سرمایه رعایت نکنم چی اتفاق بر من میفته. خب این شخص اصلا میگه استاپ نمیگذاره. اینجا خریده استاپ نداره، میگه که من دستی خارج میشم یا میگه که من خودم دیگه مدیریت میکنم. خب تارگت این نفر سقف اینی بازار است، سقف همین رنج است. این میگه که من اینجا وارد شدم، اگر بازار در اینجا برسه، مثلا اینجا آمده با 50% سرمایه خود وارد شده، 50% سرمایه خود وارد همین پوزیشن کرده. میگه اگر در اینجا برسه ما 100% سود کردیم. یعنی اگر $1000 سرمایه این شخص در نظر بگیریم، میگه که ما $500 وارد همین معامله میکنم. اگر بازار از اینجا تا اینجا رشد بکنه ما $1000 سود میکنم. خب حالا یک شخص دیگر در نظر بگیریم که این شخص میگه که درسته من این سناریو را دارم، احتمالی که بازار از اینجا به سمت بالا حرکت بکنه زیاد هسته، ولی امکانش هم هسته که بازار بتونه از این لول عبور بکنه و در لول بعدی برسه. پس این نفر هم همینجا پوزیشن میگیره و نقطه ورودی همین دو تا شخص ما یکی میگیریم. هر دویشان با یک استراتژی وارد همین بازار و همین پوزیشن میشه. خب این شخص هم چیکار میکنه؟ استاپ خود در سقف همین رنج میگذاره و چیکار میکنه؟ برخلاف شخص نفر اول، این شخص دوم چیکار میکنه؟ مدیریت سرمایه را رعایت میکنه. میگه که اگر بازار از اینجا به سمت بالا رفت که من سود میکنم، ولی اگر به سمت پایین آمد من چیکار میکنم؟ حد ضرر دارم، یعنی جلوگیری از ضرر زیادی میکنم و استاپ خود اینجا میگذاره. میگه که من حاضرم اگر بازار از این نقطه با پایین عبور کرد من $100 ضرر بکنم، مشکلی نداره، من اوکی هستم، حاضرم $100 ضرر بکنم، چون که اگر این زون شکسته شوه میتونم که در زون بعدی به این پوزیشن خود دوباره بگیرم. خب اینجا بازار می چیکار میکنه؟ پوزیشن هر دوی امین نفر اول نفر دوم فعال میشه و اینا دیگه اصلا رعایت تارگت گذاری رو نداره، مثلا نقدینگی ها اینا رو در نظر نمیگیره، تارگت گذاری نمیکنه و میگه که بازار احتمالش که در این برسه زیاد هسته. خب هر دوی شخصی تصمیم میگیره و همونطور بازار حرکت میکنه به سمت پایین. بازار کم حرکت میکنه، پوزیشن هایشان میره تو سود و به سمت پایین حرکت میکنه، به سمت بالا حرکت میکنه و اینجا چی اتفاقی میفته؟ بازار یک دفعه شتاب میگیره و این شخصی که اینجا $100 حاضر شد ضرر بکنه از بازار انداخته میشه بیرون، از بازار شوت میشه و این شخص $100 ضرر میکنه در اینجا. ولی شخص نفر اولی که ما اینجا در نظر گرفتیم، چون که استاپ نداره، وقتی بازار در این لول میرسه این کل سرمایه خود از دست داده. یعنی این نفر دیگه هیچ شانسی نداره که به روی لول چیکار کنه؟ پوزیشن باز بکنه
و این شخصی که اینجا حاضر شد 100 از دست بده شخص دوم و حالا میتونه چیکار بکنه؟ میتونه که همین پوزیشنی که در اینجا گرفته بوده دوباره در اینجا بگیره. مثلا همون $100 که اینجا ریسک کرده بوده میتونه که دوباره روی همین زون بگیره. مثلا اینجا میاد یک زون بهینه را پیدا میکنه و اینجا میاد استاپ خود پشت زون قرار میده و همین پوزیشن دوباره با $100 میگیره. چرا؟ چون که ما اول آمدیم گفتیم که دو تا سناریو داریم. یکی که احتمال داره بازار از اینجا به سمت بالا حرکت بکنه و دوم این که اگر این زون شکسته شود که اینجا میبینیم پاکسازی شده در 50% و از اینجا به سمت پایین و حال بازار در شانس دوم ما هسته. ما در شانس اول خود $100 ضرر کردیم و حال میتونیم که $100 دیگه هم روی زون بعدی ریسک بکنیم. خب این شخص میاد چیکار میکنه؟ $100 وارد همین پوزیشن میکنه و تیپی خود میگذاره در همون سناریوی قبلی که داشتیم در سقف همین رنج، چون که ما انتظار داریم که این یک اصلاح هسته و بازار بیاد در کف واکنش بده و از اینجا به سمت بالا حرکت بکنه و تارگت ما که سقف هسته را بزنه. وقتی که بازار از اینجا میاد چیکار میکنه؟ به سمت بالا حرکت میکنه و میره در تارگت ما میرسه. ببینین که شخص اول کامل اینجا لیکوید شده، از بازار خارج شده و شخص دوم بذارید استاپ بکنه میره. خب شخص دوم آمد $100 در اینجا ریسک کرد و $100 ضرر را قبول کرد، ولی شخص دیگه از نتونست که $100 ضرر را قبول بکنه، یا اینکه بلد نبود یا که نمیخواست یا که هر چیزی که دلیل بیاریم این شخص و اینجا سرمایه خود کامل از دست داده، ولی شخص دوم اینجا $100 ضرر کرده، اینجا آمده دوباره $100 ریسک کرده و در عوض $100 ریسکی که اینجا کرده ریسک بریواردش 1/16 هسته. یعنی $100 گذاشته $1600 به دست آورده. با $100 $1600 به دست آورده. ولی شخص اول چون که طمع کرده، مدیریت سرمایه بلد نبوده و راجبش نشنیده، آموزش ندیده، یاد نگرفته، یا آمده با 50% سرمایه خود اینجا وارد شده و بازار آمده به سمت پایین و وقتی که در لول بعدی در شانس بعدی رسیده این نفر دیگه هیچ سرمایه نداره، چون که لیکوید شده، چون که تمام پول خود از دست داده، دیگر شانسی برای امتحان کردن موقعیت های بعدی نداره. به خاطر همین هسته که ما میایم روی هر پوزیشن محاسبه میکنیم، حساب میکنیم که مثلا من حاضرم با $1000 10 تا پوزیشن بگیرم، 100 تا پوزیشن بگیرم، مثلا 50 تا پوزیشن بگیرم. اگر شما حاضرین با $1000 50 تا پوزیشن بگیرین، پس باید بین هر ریسک توی هر معامله خود بین بسنجین که اینا را در ادامه دوره مفصل راجبش صحبت میکنیم که ما چطوری بریم ریسک های خود کم بکنیم و شانس های خود زیاد بکنیم. همین مثالی که اینجا زدیم، اگر این شخص می آمد با 50% سرمایه خود وارد نمیشد، مثل شخص دوم با $100 ریسک وارد میشد و همون $100 ضرر را قبول میکرد و استاپ خودش تکان نمیداد، استاپ خود ور نمیداشت و $100 ضرر را قبول میکرد، میتونست که مثل همین شخص دوم دوباره به اینجا یک شانس دیگه داشت و او شانس خودم امتحان بکنه و با $100 $1600 سود بکنه. ولی این نفر میخواست که با $500 به اینجا مثلا $1000 سود بکنه، به خاطر همه قماری که کرد، به خاطر همه گمبلی که کرد، چیکار کرد؟ کل سرمایه خود از دست داد. در صورتی که شخص دوم ما هوشمندانه کار کرد و دانست که یک موقعیت خیلی خیلی خوب شکار بکنه و با $100 تقریبا $1600 کار بکنه، که یکی از دلیل هایی هسته که همون 95% که میگه در بازار بازنده هسته همین دلیلش هسته. مدیریت سرمایه را رعایت نمیکنه، روی یک زون مثلا 50% سرمایه، 100% سرمایه، 80% سرمایه را وارد پوزیشن میکنه و وقتی هم که بازار وارد ضرر میشه دیگه استاپ خود ور میداره، استاپ خود جابجا میکنه، مثلا استاپ خود انتقال میده به لول های پایین. این دستکاری ها رو میکنه، همون سرمایه خود از دست میده و ما در دوره یاد میگیریم که چطوری همین سرمایه خود مدیریت بکنیم، شانس های خود زیاد بکنیم و ریسک خود کم بکنیم تا اینکه بتونیم موقعیت های خوبه این رقم شکار بکنیم و سودهای خیلی خوب از بازار بگیریم، نه اینکه قمار بکنیم. کسانی که بدون استاپ کار میکنه یا کسانی که با حجم های بسیار بالا وارد معامله میشه، اونا دیگه تریدر نیسته، اونا قمارباز هسته. خیلی از دوستان دما پیام میده که همین بازار یا همین بازارهای مثل فارکس، ارز دیجیتال آیا حلال هسته یا حرام هسته؟ دقیقاً حلال و حرامیش ده همین بستگی داره. من در یک ویدیو دیگه هم کامل رو توضیح دادم که اگر شما این رقم قمارباز هستین
و ریسک منیجمنت، مدیریت سرمایه، مدیریت پوزیشن، اینا را بلد نیستین و فقط با یک اندیکاتور، با یک تحلیل تکنیکال وارد بازار میشین با حجم‌های بسیار بالا، حتما این را بدانین که شما قمار میکنین. از لحاظ دینی، مذهبی، از هر لحاظ بسنجیم شما کار حرام میکنین، یعنی به سرمایه خود ضرر میزنین. و کسی که می اینجا ریسک خود مدیریت میکنه، با حساب و کتاب میکنه، شانس های خود برای معاملات، برای ترید افزایش میده و سود میکنه از بازار، مطمئن باشین که برای از اونا حلال است، چون که علم دارن، چون که همین ترید به عنوان یک شغل پذیرفته. ما اگر بخوایم که به عنوان یک تریدر در بازار فعالیت بکنم، باید که مدیریت سرمایه را کامل بلد باشم، چون که کسایی که کارشناس هستند در بازار تجربه داره میگه که پرایس اکشن تقریبا 20% از همین فعالیت ما در بازار هسته. یعنی علمی هسته که تنها 20% از موفقیت ما هسته. اگر ما یک پرایس اکشن کار خوب باشیم و یک تحلیلگر خوب باشیم، مثلا من اینجا تحلیل میکنم که بازار میاد این نقطه از اینجا به سمت بالا حرکت میکنه و همین اتفاق میفته، این فقط 20% از مهارت یک تریدر هسته که مابقیش برمیگرده به مدیریت سرمایه و مدیریت احساسات یا همون روانشناسی، که اگر ما یک استراتژی کامل، دقیق و حساب کتاب شده برای ترید داشته باشیم، میتونه که جلوی ما را بگیره و ما را نذاره که ما چیکار بکنیم؟ روی سرمایه خود ریسکای زیاد بکنیم، قمار بکنیم و گمبل بکنیم. که انشالله در ادامه دوره ما راجع به موضوعات مفصل صحبت میکنیم و در پایان دوره مطمئن باشین که شما تبدیل میشین به یک تریدر سودده و حرفه‌ای. خب عزیزان، پس منتظر ویدیوهای بعدی ما باشین. ما برای همین مدیریت سرمایه یک پلیلیست در کانال تریدر پلاس ایجاد میکنیم که اگر شما خواستین این دوره رو دنبال بکنین، همون پلیلیست رو دنبال بکنین، انشالله به زودی این پلیلیست تکمیل میشه و شما میتونین که از این دوره استفاده بکنید. که این دوره یکی از پیش نیازهای دوره پرایس اکشن پیشرفته ما هستن، چون که ما در پرایس اکشن پیشرفته میم چیکار میکنیم؟ میم برای شما یاد میتیم که چی رقم در این زون برین تاییدیه بگیرین، پوزیشن بگیرین و مثلا ریسک پریوارد خودت چطوری تنظیم بکنین، مثلا تی پی خودت در کجا بگذارین. یعنی ما روی نقطه ورود، نقطه خروج تمرکز میکنیم و برای او کار شما مدیریت سرمایه رو باید که کامل بلد باشین. مثلا ما میگیم که اینی زون یک زونی هسته که خیلی احتمال بازگشت قیمت زیاد هسته، چون که اینجا یک کف محکم داریم. اگر شما مدیریت سرمایه را بلد نباشین و اینجا بین مثلا مثل همین شخص اولی که اینجا مثال زدیم با 100% سرمایه، با 50% سرمایه وارد شوین و بازار به پایین این زون شکسته شه و بازار از اینجا به سمت پایین حرکت بکنه، هیچ فرقی نمیکنه که شما پرایس اکشن پیشرفته بلد هستین یا نیستین و شما ضرر میکنین. ما برای همین هسته که دوره پیشرفته را سعی کردیم که عقب بندازیم و سعی کنیم که یک موضوعاتی را با همدیگه کار بکنیم که در دوره پیشرفته شما متضرر نشوین. یعنی از مدیریت سرمایه، مدیریت حساب در کنار تحلیل تکنیکال خود استفاده بکنین که این استراتژی ما را تبدیل میکنه به یک سیستم معاملاتی. همون رقمی که ما در دوره پرایس اکشن هم براتون توضیح دادیم که ما یک استراتژی معاملاتی داریم که او برگرفته از پرایس اکشن هسته و یک سیستم معاملاتی داریم که در سیستم معاملاتی ما باید که به طور کامل مدیریت سرمایه را درش مسلط باشیم و همون رقم مدیریت پوزیشن مسلط باشیم، پرایس اکشن مسلط باشیم و همونطور مدیریت احساسات یا روانشناسی را هم مسلط باشیم که مثلا وقتی که بازار میاد روی استاپ لاس ما باید چیکار بکنیم؟ آیا این ضرر را قبول بکنیم یا نکنیم؟ و همونطور وقتی که پوزیشن ما در سود میره ما چیکار کنیم؟ اینا را ما باید که مهارتایش کم کم یاد بگیریم تا اینکه تبدیل شویم به یک تریدر حرفه‌ای. خب عزیزان، اگر دوست دارین در این موضوعات مطالب زیاد یاد بگیرین، پس پلیلیست ما را دنبال بکنین و همونطور برای حمایت از ما کانال ما را هم به دوستانتان معرفی بکنین. اگر از این ویدیو خوشتان آمده، ویدیو را هم حتما لایک بکنین. با تشکر که تا این لحظه همراه ما بودین. تا ویدیوی دیگر، خدا نگهدارتان.